با امید دیدارتان جمع ما جمع باشه و دلکای ما بیگم. قسم به باد و به ابر و به ژاله و باران، قسم به باد و به ابر و به ژاله و باران، قسم به گرمی اشک تمام بیماران، قسم به عیسی و مریم به نازل قرآن، قسم به دین محمد که پیروی بر آن، نمی رود ز زبان نام تیوتن از یاد، نمی رود ز زبان نام تیوتن از یاد، مگر که مرگ بیرون سازد از تن من جان. هموطنان بسیار عزیز و گرامی، خداوند را سپاسگزار هستم که باز امروز چهارشنبه ساعت 4 عصر به وقت ویرجینیا و ساعت 1 بعد از ظهر به وقت کالیفرنیای ایالات متحده آمریکا هست. به وقت اروپا ساعت 10 شب. جایی که شب است، شبتان با خیر و عافیت، و جایی که روز است، روز آفتابی و خوب براتون میخوایم. دوستان بسیار عزیز و گرامی، همونطور که شما آل دیگه آنس گرفتین، مهربانی کردین، الفت دارین با هر چهارشنبه ساعت 4 به تایم ویرجینیا با برنامه در به تو میگم دیوار تو بشنو، ما افتخار میکنم که کامنت ها، نوشته ها، یادداشت های شما به حد ما را امیدوار میسازه که تاری شدراب است، امید ثمره است. در برنامه در به تو میگم دیوار تو بشنو، گاهی اگر من یکان ضرب المثل عامیانه را و یا اصطلاحات عامیانه را مورد استفاده قرار میتون، معنای چیست که حرف ما عرض میکنم، حرف ما میگم، ولی دیگه تحلیل شو و حرفهای بعدی شو برای خود بیننده خود میمانم. ما برای بیننده خود شعر را که انتخاب میکنم، ضرب المثل را که انتخاب میکنم و همچنان از اصطلاحات عامیانه را اگر انتخاب میکنم، ما برای بیننده خود معنا نمی کنم. برای این معنا نمی کنم که متعقن هستم که بیننده ما کاملا از مکده وارد است، هم در ضرب المثل ها و هم در اصطلاحات عامیانه. ولی کوشش کردیم که این اصطلاحات عامیانه را نگاه بکنیم که آرام آرام فراموش نشوه و به تاقچه نسیان گذاشتن نشد. به هر حالت وقتی ما ضرب المثل یا شعر یا فرد را از یک شاعر انتخاب میکنم، بدون انگیزه نیست، بدون دلیل نیست، ولی میگذارم برای بیننده خود که بیننده هم یک ذره سرش فکر کنه و باز میگه که والا راست میگن. مثلا اگر من تو آغاز بکنم که عاقبت گرگ زاده گرگ شود، ببین عاقبت گرگ زاده گرگ شود گرچه با آدمی بزرگ شود، اینی رو به معنا نمی کنم، اینی رو مثلا صحبت نمی کنم. وقت بیننده ما درک میکنه که از ماست که بر ماست. درخت میگه که اگر دسته در تیشه از خودم نباشه، هرگز تیشه بی دسته مرا چپه کرده نمیتونه. با مو خاطر من عرض کردم که عاقبت گرگ زاده گرگ شود گرچه با آدمی بزرگ شود. چطور مقبول میگه که بناکس جان فدا سازی به کس مونس نمیگردد؟ ببین بناکس جان فدا سازی به کس مونس نمیگردد، کلا را هر قدر آتش گذاری مس نمیگردد. اصل اصل است، ولی همیشه همیشه در کتاب های دوره ابتدایی مکتب ماها خواندیم، این در زمان ما و بعدا تا زمانهای بسیار بسیار تقریبا نزدیک، چه درس داده می شد، چه معرف بود، چه مکتب بود، چه پوانتون بود،
در اون زمان در دوره ابتدایی برای ما گفته می شد که با بدان کم نشین که در مونی. ببینید با بدان کم نشین که در مونی، خوپذیر است نفس انسانی، طلب صحبت خسان نکنی، تکیه بر عهد ناکسان نکنی، بد است هرچه نیک دان باشد. امروز امتحان داده می رن. بد است هرچه نیک دان باشد، سگ سگ است هرچه پاسبان باشد. پای در کش ز امنشینیشان، پای در کش ز امنشینیشان، دیده بردوز تا نبینیشان، دیده بردوز تا نبینیشان. از هر شاعری که یکک فرد و یکک مصره را اگر بخواییم که آغاز بکنیم، ساعتها کار است که بیاد بیاریم روزگاران گذشته را که بچه تدریس عالی ما را رهنمایی میکردن. ما بیاد دارم اولین مجله را در افغانستان که بسیار مورد پسند بود به نام بخوان و بدان. اول شما انی عنوان انتخاب کردن ببینید، بخوان و بدان، بله، تا نخونی نمیدون. پس این مجله به نام بخوان و بدان بود و واقعا خواننده نهایت زیاد داشت. به هر حالتش باز هم دوره ابتدایی مکتب یاد ما میاید که هم نشینه به از کتاب مخوا. ببینین کارا ما را ما آمدیم میرسیم به چیزی که میخواییم ارائه بکنیم برنامه را خدمتتون. معمولا برنامه سازا به دو نوع برنامه تقدیم میکنن. یکی برنامه هاییست که مستقیمن سر موضوع میایم و بیننده میفهمه که امروز در کدام بخش سر کدام موضوعات ما میاییم، و یکی برنامه سازاییست که آرام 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 مثل موسیقی واره، مثل موسیقی کلاسیک واره، از ناز و نوازش دادن آغاز میکنه و بازدگر و تال و لی و راگ و مستی میفته. این شیوه هم شیوه دوم برنامه سازی هست. بدین سبب امروز ما عرض کردیم که هم نشینه به از کتاب مخوا که مصاحب باید گه و بیگاه، این چونین همدم لطیف کی دید. ببینید شما عظمت کتاب هست. این چونین همدم لطیف کی دید که نرنجید و هم نرنجانید. کتاب رفیق و شفیق است که نرنجید و هم نرنجانید. دوستای بسیار عزیز، اگر یکان آواز رعد و برق در جریان برنامه میشنویم، باید بگویم که امیرزاده در هرندون، در دالاس، در ورجینیا رعد و برق است، هوا بارانی است، طوفانی است. به اصطلاح عامیانه آواز را که میشنویم یکان بار اگر شنیدین آواز بابا غرغوری میگفتن ایران، امیر رعد و برق بابا غرغوری میگفتن. یعنی که خواستم که غیر مستقیم بگویم که در ویرجینیا امیل لحظه درجه هوا تقریبا به 95 و باد و باران هم وجود داره. به هر حالتش کل حرف ما سر ای آمد تا اینجا که کتاب باید دوست و یار یاور همدم خود دانست. متاسفانه در بسا جاها میبینیم که کتاب افتاده در گوشه خاموش آرام و دل آدم میسوزه که ورق زده نمیشه، خوانده نمیشه. اگر میخوانه هم یک صفحه چه کسی میخوانه و میگه من دلتنگ شدم، در حالی که یک بار اگر شما داخل شوین و او کتاب در تاقچه در بالا نمانین و بخوانین، یک بار اگر اونس گرفتیم، اما شما بگویم اگر آدم علاقمند باشه، یک بار اگر کت سعدی آشنا شو آدم، دوستای عزیز، امی چهار کتاب اگر آدم بتانه مکمل، که مکمل مطالعهش بسیار مشکل است، ولی اگر آدم بتانه امی چهار کتاب سعدی بخونه، حافظ بخونه، ولی نه تنها که بخونه، بدانه. حافظ، سعدی، بیدل
و مولانا، این چهار کتاب. اگه چهار کتاب اکس مکمل بفهمم نظرتون بگویم، میتونم بگویم انسان کاملا کاملا مکمل است. باز ببینین یک مثلا بسیار مقبول گفتن موجه اگه داشته کنم مکده بودم که دباره بله بگه که شعر سعدی مرا هوشیار می سازه، بله شعر سعدی مرا استوار می سازه، ولی گفتار حافظ مرا مست می کنه. ببینید چقدر نقش داره در ایجا. فلهذا ما متاسفانه کتاب هایی که داریم، کتاب ها را دوستای عزیز فراموش کردیم. آل متاسفانه در رواج نو که برآمده در رسانه ها و تلویزیون ها، مخصوصا در درون افغانستان، که یک برنامه ساز 5000 کتاب توسط کمپیوتر آماده می کنه و در تختی پوشش 5000 کتاب بار است. کتابدار بودن آسان است، ولی کتاب دانستن بسیار مشکل است. فلهذا با کتاب چطور باید شفیق بود و رفیق بود؟ که کتاب را باید مطالعه کرد، کتاب را باید خواند. عالم میایم سر اصل مطلب که وقتی میگه کتاب بخوان، میگه به خدا کوشش میکنم حوصله ندارم. من میگم خیلی بیاییم که کتاب های زنده را مطالعه کنیم. 100 سال یک قرن کسی که زنده است، منظورم از دانشمندان است، نخبگان است، شاعراست، نویسندگان است، برنامه سازان است، آهنگخانان و سرودخانان است، نوازنده ها هستند، در مجموع کسانشان 90 است. امیال بسیاری کسایی رو ما میشناسیم که در 95 سالگی همه قدر منظم صحبت میکنن و تاریخ براتون بیان میکنن. من میگم چرا از اینا استفاده نمی کنیم ما؟ 95 ساله مثال من براتون از میکنم. داکتر صاحب اصلا چه در کالیفرنیا زندگی میکنن، جناب استاد احمد شای راستا که هم دوستشان است و امنیشه در برنامه ها اونا رو دعوت میکنن. به حد همی تاریخ 95 ساله براتون تشریح میکنه، حوادث روز و روزگار رو براتون تشریح میکنه که خوشتون میاد. یعنی کتاب زنده رو مطالعه کنین. ببین دی عزیز و گرامی، من اینو تو خوش دارم، خودم عادت دارم بسیار کتاب زنده رو مطالعه میکنم، میپالم، جستجو میکنم، پیدایشان میکنم، حضورشان میرم، برای که ما عادت داشتیم از سابق. یک زمان من براتون بگویم که شوهای ما صبح می شد و می رفتیم به حضور استاد محمد حسین سراهنگ در هتل خراسان در شاهای رمضان می ششتیم و کشف می کردیم که او بیدل می خوان و سر بیدل صحبت می کرد. هر پنجشنبه خانه قندی آقا می رفتیم که در اوجه دگه یک تعداد علاقمندان حضرت معانی بیدل و یک تعداد از هنرمندان آواز و هنرمندان سرود و ساز جمع می شدن و اوجا سر یک مصری حضرت معانی بیدل باور بکنن که 5 ساعت 6 ساعت بحث میشد در محفل قندی آقا. این ما در میافتیم، اینا تاریخ زنده هستن که روحشان شاد حالی که جهان فانی را پدرود گفتن. ما همیشه همراه غوث زلمه یادش بخیر سلام مام برش تقدیم میکنم، با اینا میرفتیم پیش جناب صوفی صاحب عشقری در شوربازار، میششتیم پای صحبتشون و از اینا میاموختیم که با کدام زبان اینا صحبت میکنند. امیال همه میخواییم بگویم که رسالت رسانه هاست، رسالت یک برنامه ساز است. او طرف جبهه، او طرف جبهه اگر شکست است، او طرف جبهه اگر ریخت است، او طرف جبهه اگر کشتار است، او طرف جبهه اگر ویرانی وطن است، لیکن تاریشه در آب است، امید ثمری است. نباید دیگر ابعاد زندگی را هم کنش یک بارگی ما فراموش بکنیم و خود از دست بتیم که اینم ما دیگه خلاص شدیم رفتیم. اون تو نیست. میرسد روزی که دندانی به حلوا بشکند. شما مطمئن باشین او وطن بسیار با رسالت کشور است و او مردم بسیار مردم با همت و با دیانت هستند. انشاءالله که خدا با ما شماست.
به ایسا نمیگم بیاین که پیدا کنیم همین دانشمندای که فعلا شکر حیات دارن، چه که در اروپا هستن، چه که در آسیا هستن، چه که در افغانستان هستن، چه که در امریکا هستن، چه که کانادا و چه که هر کجا، پیدایشون کنیم. تلفن خلاصان هست، تلفن کنیم، احوالشون بگیریم، ازشون پرسان کنیم، یک چهار کلمه ازشون. مثلا دیگه شما باز استاد سرهنگ هم میافیم که یک بار برش بگوی یک استاد به عرش کبریا و کس پهلوی عجز است را آنجا سر موی گرد اینجا خم شوی بشکن کلا آنجا برش بگوی یک استاد بزرگ کوه موسیقی بابای موسیقی ایره هم یک زمزمه کو برای ما و هم تفسیر کو ولی لله الحمد وقتی که دکتر اسدالله یعبیب شکر در جامعه صحت ملبس است و در آلمان زندگی میکنه بیدلشناسی که برش افتخار میکنه کنه کتاب دانا کمتر خبره دکتر سیب اسدالله یعبیب میگیریم کمتر خبر مثلا بیم در هنر موسیقی استاد عفیظ الله خیال استاد خیالی که براتون بگویم که شاگردای زی هر کدامش ستاره های موسیقی شده برای کدام هنرمند نبود که آهنگ نساخت و خودش در مورد موسیقی از رادیوی کابل چقدر ای آدم در رادیو و تلویزیون خدمت کرد امیال شکر حیات داره در نیویار کجا ما رفتیم یک روز سر زدیم و پرسان کردیم که جناب استاد خیال چیال داری آقای مددی آهنگ تا هر روز مندازیم وطن عشق تو افتخارم خودش در آلمان شکر زندگی میکنه کجا یک روز ما رفتیم کجا یک تلفن کردیم کجا یک روز یک دستگل خشک ناقی را از طریق تصویر روان کردیم که مددی عزیز ما با تو هستیم اما تر هنرمندای جوانی که زنده هستن کجا شد نام آسی کجا شد نام آسی که اگر ما بگوییم که در ساختن فرهاد جان دریای ما آسی بود که فرهاد دریا شد بله و اگر بگویم که فرهاد دریا بود که قهار آسی شد از قهار آسی زنده یاد یک چطور یادم میاد که آسی میگه که پرسید مسافر از کجا می آید پرسید مسافر از کجا می آید از منطقه دلبر ما می آید ببینین آسی را که با کدام زبان چقدر چنگ میزنه در دل عام و خاص پرسید مسافر از کجا می آید از منطقه دلبر ما می آید گربوی گل و سنجد و نرگس دارد گربوی گل و سنجد و نرگس دارد گوی بیا به جا می آید امروز در این بخش برنامه خواستیم که یاد از قهار آسی بزرگ بکنیم شاعری که ام به دشت رود ام به لاله شاعری که عشقش به نباتات زیاد بود و شعری که می سرود در او زندگی رو می آفیم آیا ما وظیفه ما نیست که وقتی که قهار آسی جهان فانی را پدرود گفت آیا از قهار آسی کسی مانده؟ کسی هست؟ پرسان کردیم؟ کمتر امروز لله الحمد تلویزیون بهار افتخار داره که آقای جبار خیلی زحمت دادیم که بیاییم که پیدا بکنیم که صدای قهار آسی زنده هست نام قهار آسی بلند است پشت هر مرد موفق یک زن موفق است در زندگی بله میترا جان آسی خانم قهار آسی و دختر نازنینشان مستی جان یعنی یک مادر و یک دختر در کشور ناروی زندگی میکنن در کشور سرسبز سبزه و گل و آب زندگی میکنن و خانم میترای آسی پرچم گفتار آسی را به حد بلند داشته که ام با شعر نوازشش میده و ام خودش شعر میسرایه یعنی که خانم میترای آسی شاعر بسیار خوب
و خانم میترای آسی آهنگساز بسیار خوب، آوازخوان بسیار خوب و مادر بسیار خوب و مهربان برای دخترش. و وظیفهش هم در اون کشور کار کته اطفال و کته گلبرگ های زندگی. پس این دین ما هست، این رسالت هست. ما سپاس میکنم از جناب آقای جبارخیل که امیر عزبایی که در اروپا داره تقریبا ده و بیست دقیقه میشه، انشالله که در میابیم مهراجان آسیره، خانم دلبند ما قهار آسیره، و انشالله که به تصویر خواهد آمدن و صحبت ها خواهد داشتیم و حرف ها خواهد داشتیم. اگر آواز مرا میشنون، مهراجان آسی سلام عرض میکنم. سلام سلام آقای اشکریز، بله. ممنون محبتتان. من صدا آواز شما را ندارم. سلام میگم، نمیدونم مشکل است که سلام. ما آواز شما را آقای جبارخیل، ما آواز مهراجان دیگه ایت ندارم، خیلی پس خودشان صحبت بکنن. از غالب جان تمنا میکنم که اگر توسط کدام ایتفون ما را کمک کنه بتونن ببینیم، در غیر از اون من نمیتونم بشنوم. شما ادامه بتین مهراجان. آقای جبارخیل، برای آقای جبارخیل یک پیشنهاد میکنم، اگر این آهنگ ملت مهراجان بگذاریم تا این آهنگ بشنویم، که اگر ما ساوند با هم وصل کنیم.
کشیدست ملت من است که دستان خش را ما شما آواز ما را میشنوین؟ بله، من صدایتان کاملا خوب میشنوم. زی سعادت که آواز مبارک شما را میشنوم. به هر حالت ما شکر که هم دیگر هم با تصویر و هم با ساوند یافتیم. بار دیگر میخوایم میترا جان آسی شما را خوش آمدید بگویم به تلویزیون وزین بهار. تشکر، یک دنیا ممنون، لطف کردین. مثل همیشه باز هم هم کلام هستم با شما و تمام بینندای عزیز تلویزیون بهار و هموطنان عزیزم که در هر گوشه از دنیا همین لحظه ما را بیننده هستند. بسیار زیاد تشکر از شما خانم میترا آسی. همانطور که ما برای بینندای عزیز خود عرض کردم، وظیفه ما هست که خبر بگیریم از شعرا، از آوازخوانها، از شخصیت های فرهنگی و هنری و آل بیننده های عزیز ما سرود و آهنگ مقبول شما را شنیدن. اول خود باری امی آهنگ یک کمک اگر معلومات بکن ممکن است؟ البته چرا نه آقای اشکریز. من ای آهنگ، البته شعر از ای آهنگ یکی از اشعار ماندگار آسیز که در افغانستان اکثر مردم با گوششان آشناس و یکی از شعرهای مردمی آسیز و در زمان هم که سروده شده از طرف خود شاعر، همون زمان هم به مردم یک نوع هشدار و یا به اصطلاح پیام بوده که در برابر نابرابری ها نباید سکوت کرد و پا خیست. و ما به اساس همون پیامی که شعر داره و در شرایط فعلی که ما قرار داریم، وضعیتی که در افغانستان جریان داره، طالبا شروع به هجوم کردن و مردم بیگناه ما را هر از گاهی میکشند و همین لحظه در اکثر ولایات افغانستان جنگ جریان داره، خب این خیزش های مردمی و حرکت هایی که از طرف مردم صورت میگیره بسیار مهم هست و نیاز به حمایت دارن، نیاز به پشتیبانی دارن و خصوص که گاهی از طریق رسانه ها یا به اصطلاح فیسبوک و رسانه‌های جمعی آدم میشنوه که کمک آنچنانی هم بهشان نمیرسه و دستنها هستن. واقعا در این شرایط ماهایی که از این دور دورا تماشا میکنیم و دست ما بسته هست، کار جزی که به نوع حمایت کنیم مردم خود، اردوی خود، ساکر خود در برابر این بدبختی که فعلا دست و پاگیر مردم ما هست. با بم خاطر من تصمیم گرفتم که شعر یک آهنگ بسازم که البته کمپوزش تقریبا چند ماه پیش شکل گرفته بود ولی زمان برد تا من ایره تانستم موزیکش درست کنم. قسمت ویدیو هم دست و پای من گاهی وقت بسته میبینم چون ارتباط بسیار کم با افغانستان هست، یعنی اگر هستم بسیار بسیار کم و یا بهتر بگویم اصلا نیست، آنچنان همکاری که آدم متوقع می باشه وجود نداره. ولی با کمک یکی از دوستای بسیار مهربان که در ترکیه زندگی میکنن و اجازه تصاویری را که قرار بوده ویدیو باشد داشتن که نمیتونستم از این تصاویر استفاده کنم چون نمیخواستم تصاویری باشه که بعداً حق نشرشان نمیداشتم، به خاطر از تصاویری که نیاز بود بر از آهنگ استفاده کردیم و بالاخره یا هم بسیار زیاد تشکر از شما میترا جان. اما طور که بعد آغاز برنامه عرض کردم،
بیننده بسیار عزیز و گرامی خانم میترای آسی، برای که خودشان شعر سرودن، آهنگ میسازن، آهنگ میسراین و اشعار بسیار ناب و خوب هم دارن. میترا جان، اگر ممکن باشه یک از پارچه های سروده شده تازه تانه ممکن است که برای بیننده های عزیز ما لطف کنین خودتان دکلمه بکنین؟ البته چرا نه. ما که دو سه شعری که در دمی اواخر به ارتباط شرایط اوضاع گفتیم میخواییم برتان بخوانم. خب یکی از اشعاری که تازه و نشر هم رساندیم و میفهمم که شعر است که در حقیقت یک مقدار یک تلنگر ایجاد میکنه به ارتباط آمدن طالبا و دهشتی که ایجاد کردن، نشر کردم و میره برتان تکلمه میکنم. بسیار خوب است. میشن شروع مصره اولش یا بیت اولش یک نوع علامه سوالی است به حساب از این که آیا ممکن هست ما دوباره برگردیم به عقب؟ آیا ممکن هست که ما دوباره تاریخ نحسه که یک زمان دست و پاگیر ما بود باز دوباره تکرار کنیم؟ آیا این ممکن هست؟ و من امیدوار هستم که این اتفاق هرگز دیگه نیفته، با آن که مردم خیلی مایوس شدن، مردم خیلی ناراحت هستن، ولی امیدوار هستم که این اتفاق هرگز نفته و تمام دستاوردهایی را که در این سالها به خصوص دستاوردهایی که زنهای افغانستان به دست آوردن، هم از آزادی بیان، هم از آزادی مطبوعات و حضورشان به شکل فعال در کنار مردها در او جامعه، اینا این دستاوردها نباید پیش پای افتاده و نادیده گرفته شود و به هیچ وجه دیگه ما به اون تاریخ تاریک بر نگردیم. تاریخ ننگینت مگر تکرار میگردد، تاریخ ننگینت مگر تکرار میگردد، با دیدنت چشمان روشن تار میگردد، از چهره و رفتار تو وحشت نمایان است، طالب وجود نحس تو مردار میگردد. تو با سرور و شادی و لبخند در جنگی، تو با سرور و شادی و لبخند در جنگی، ای روسیا این جنگ تو ناکار میگردد. با دفن یک لبخند لبخند نخواهد مرد، با دفن یک لبخند لبخند نخواهد مرد، برعکس رنگ و ریشه اش پربار میگردد. هرگز مپنداری که با این ذات ناجورت، بر پیش رویت سفره هموار میگردد. می آید آن روزی که دستار سیارنگت در زیر پا در کوچه و بازار میگردد. به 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 به، بسیار تشکر از شما خانم آسی. واقعا شعر بسیار موزون لزومن در این زمان و بسیار بسیار تشکر میکنیم از شما. میخواستم به بیننده های ما بفهمم که شما در کشور نروژ با دختر نازنینتان زندگی میکنین، اصلا برای که شعر میسراین، برای که آهنگ برای دلخوشی بیننده هایتان و علاقمندان هنرتان تقدیم میکنین، چه مسئولیت و چه مشغولیت داری؟ خب اینجا به نظر من هر کسی که از کشور خود مهاجر شده و آمده، از جمله خود شما، میدانیم که زندگی بدون کار ناممکن است. یعنی یک کار باید دست پا کنه آدم که بتانه روزگار خود بگذرانه. من هم مثل همه کسایی که از افغانستان آواره شدن به کشور نروژ پناه آوردم و اینجا درس خواندم دوباره و فعلا همراه کودکا مصروف کار هستم، یعنی بخش روانشناسی کودک کار میکنم و یک شغل بسیار راحت و در عین زمان پر از مشغله است که هر روز ما در یک فعالیت عجیب و غریب میگذره با طفلا که
با آن که آدم میفهمه یک انرژی را از آدم میگیره، ولی در این زمان خیلی انرژی هم با آدم میبخشه. چون من فکر میکنم کودکا مثل یک آینه تمام نما، صاف و تمیز و پاک و ستره هستن که با آدم یک عشق و محبت واقعی را برمغان میرن. من صبح وقت سر کار میرم و دستای کوچکشان میاد دور گردنم و روی مرا میبوسن و داغوش میگیرن، مرا داغوش میگیرن، یک انرژی مثبت برام روز می داشته باشم تا آخر روز با همه خستگی ها و روز به پایان میرسانم. با طفلا مصروف هستم و در این زمان کارهای ارتباط ادبیات کودک انجام میتونم. اینجا معمولا از قصه هایی که بر کودک ها از زبان خود ما هست به زبان نروژی ترجمه میکنم و یا از نروژی به زبان فارسی دری ترجمه کردیم که از طرف کودکایی که مقیم نروژ هستن از افغانستان و یا ایران مورد استفاده قرار میگیره. در این زمان خب دیگه کارهای فرهنگی که میکنم همگی به خاطر روزگذرانی و خوشگذرانی و یا به اصطلاح هابی خودم هست که دوست دارم انجامشان بدم. سالمترین مشغولیت که هم خودتان خود کت شعر و کت سرودتان راحت میسازیم و هم مصدر خدمت میشین برای رشد و احیای فرهنگ افغانستان. شما حالا اینکه تا چی حد آقای اشکریز آدم میتونه کمک باقی شود نمیدانم، ولی حداقل سعی خود را میکنیم به عنوان کسایی که از او سرزمین دور سرزمین ریشه داریم. ما نمیتونیم از ریشه های خود بگذریم، یعنی با آن که ما در اینجا زندگی میکنم ولی حواسم، فکرم، تمام رویایم در افغانستان هست. یعنی تاسف به این میخورم که کاش، ای کاش ما میتونستم در کشور خودم مستر خدمت به مردم خود شوم و یک حالت نمی بود که خود هستن. ما بهترین جوانا، برومندترین جوانای خود در حال حاضر از دست میتیم. چرا باید اینطور باشه؟ تا کی اینطور باشه؟ دنیا ما رو فراموش کرده. بسیار زیاد تشکر خانم میترای آسی. اجازه بدین که از نام تلویزیون بهار، از نام آقای جابرخیل و جمع هیئت مدیره تلویزیون بهار و خودم از شما سپاسگزاری بکنم که وقت گرانبهایتان به اختیار ما گذاشتین و سرودتان شنیدیم و شعرتان شنیدیم. امیدوار هستم که وقتاً فوقتاً تلویزیون بهار دریچهش همیشه در برابر فرهنگیان باز است، بتانیم انشاءالله سر اشعار جدیدتان، سر کتاب جدیدتان، سر کارهای جدیدتان به این در و دریچه تلویزیون بهار همیشه رخ بنمایین تا بیننده ها و علاقمندانتان خوش و راضی باشند. یک بار دیگه از شما بسیار زیاد تشکر میکنم که در این وقت شب از استراحتم ماندید، ولی همه بیننده های من از شما سپاسگزار است. بسیار زیاد تشکر از شما. خوش میکنم. یک جان تشکر از شما. وقت خوش برای شما و هم عزیزانی که ما را میبینن. بسیار مهربانی کردین. بسیار مهربانی کردین. بیننده های بسیار عزیز و ارجمند، صحبتی داشتیم با کشور نروژ با خانم میترای آسی. ببینیم در آغاز وقتی ما برنامه را آغاز کردیم بعض بیننده های ما پیش خود فکر میکردن که ما یک ساعت این برنامه را داریم با امان اشکریز، ولی وطن در یک حالت بسیار دشوار است، وطن در یک حالت است که خون گریه میکنه. چی داری آقای اشکریز
یک ساعت به برنامه ده. این مورد چی داری؟ ما برای بیننده عزیز خود باید بگوییم که یک لحظه نه قلب ما آرام است، نه روح ما، نه روان ما به خاطر وطن ما. دو روز ما کمال است که ما همراه آقای جبارخیل فقط کار میکنم سرمی که ما در این برنامه چه بتانیم برای شما بیننده های عزیز خود تقدیم بکنیم. از دست مواره اگه آدم نیمچه با سواد هم نمیشم، از دست ما چطور یک برنامه باشه که مورد پسند شما قرار بگیره. بناهن انتخاب کردیم خانم آسیر از دنمار به خاطر از اینکه ما آواز رسای زنه، آواز رسای دختر افغان، زن افغان، شاعر افغان، نویسنده افغان، آوازخوان افغان، انجینیر افغان، دکتر افغان و بالاخره مادر افغان و خواهر افغان بلندتر نگاه بکنیم در برنامه های خود تا که بدانند مثل تصویر و داستانی که مادری که حمل داشت، مادری که طفل در شکم داشت و از اون طرف اولادای دیگه‌ش سر می بریدن و این مادر دست به شکم می کشید و می گفت که بکاش، باز دیگه اولاد به دنیا میارم، باز در برابر استاد میشه. پس این نقش زن است. همین‌لحظه می خواهیم که دعوت بکنم از یک خانم ژورنالیست پرکار، خانمی که میشه بگویم که هر کی آب از دم شمشیر خورد نوشش بود، در فن و رشته خودش اینمی لحظه در ایالات متحده امریکا آنقدر میتپه که از توان بسا اشخاص و افراد دور است. من جستجو میکنم با همت جناب جبارخیل که انشالله که پیدایشان کردیم یک بخش از تصویرشان میبینم، ولی لله الهم که خودشان هم دریافتم که نظیره جان کریمی. نظیره جان کریمی را لازم نیست میگم عشق آن است که خود بوید نکه اتار گوید، ولی رسانه هم وظیفه داره، رسانه هم مکلفیت داره که جانفشانی و تپیدن و به هر در و دروازه تختخ کردن و داخل شدن که به خاطر افغانستان بتپه و پیام بیاره، سوال کنه، جرأت کنه، بره داخل شوه. شاید هم ما تعداد ژورنالیست های زیاد داریم شکرالله، هم همش قابل افتخار است، ولی مثل نظیره جان کریمی که ژورنالیستان بسیار سابق تلویزیون افغانستان هستن، همین الان هستن میگم، او رو من هیچ وقت بودن نمیگم، باور کنید. به اون سبب اینا فقط هر لحظه میتپن، تپ تلاش میکنن و میرن به اصطلاح در قلباب میکنن، از قصر سفید گرفته تا به پارلمان ایالات متحده امریکا که میپالن که سوال بتن و از نام یک ژورنالیست افغان، از نام زن افغان، خاطر مادرها و خواهرها و هموطنهای مورد وطن یک مقدار جمع بسازن که اونا آگاهی حاصل کنن که چه میگذرد. انشاءالله که ما دریافتیم نظیره جان کریم میره. آقای جبارخیل اگر ممکن باشه که با نظیره جان وصل شویم و ساوندشان رو بشنویم اگر ممکن باشه. بله بله بله، ما تصویر دارم. بله نظیره جان سلام. بابای من رو میشنوین جناب اشکریس؟ ما آواز شما رو میشنویم. شما به یک کمک اگر بلندتر تو غالب جان کم ساوند ما بلند خود شد که ما بشنویم. نظیره جان بسیار خوش آمدیم در ساعت با امان اشکریز. میخواییم که سلام علیکی بکنم من رای شما و چهره زیبای شما را از نقطه بسیار حساس و مهم ایالات متحده امریکا در واشنگتن دی سی میبینم و میشنویم از شما. به نهایت شکر جناب اشکریز عزیز استاد منظم. اول به سلام به شما و بعد به تمام بیننده های عزیز وطندارایم در هر گوشه از این دنیا که قرار دارن، همچنان به رئیس شبکه جهانی بهار جناب جبارخیل عزیز که رابطه ما و شما را فعلا قائم کردن، از پنتاگون وزارت دفاع ایالات متحده امریکا مهمترین مرجع نظامی که چشم امید همگی به اصطلاح اول اصولا باید خداوند باشه، باز به این مرجع نظامی است. از اینجا با شما هم کلام هستم، من در خدمت هستم. ما صحبت شما رو میشنیدم که پیشتر غیبت میکردین، بسیار تشکر از لطفتان. ما امیدوار هستم که بتانیم که چون غیر رسمی است اینجا، چون کنفرانس خبری بود، اگر صدا قطع وصل میشه مرا ببخشین.
ما آماده هستم تا به سوالات شما پاسخ بگویم جناب اشتریز عزیز. بسیار تشکر میکنم نظیر جان، ما آواز شما را بسیار خوب میشنویم و امیدوار هستم که بیننده های عزیز ما آواز شما را خوب بشنوند. ما همیشه بیننده های بسیار عزیز و گرامی در صحبت های خود عرض کردیم که وقت نظیر جان کریمی در افغانستان در تلویزیون مصروف کار بود، در شعبه اطلاعات تلویزیون، یعنی شعبه که اخبار مهم و اطلاعات مهم خبری از اون شعبه پخش میشد، به حیث گزارشگر بسیار بسیار توانا مصروف کار بودند و به حد با جرأت در بسا مجالس اینا سوالای خود را طرح میکردند که بعضی کسا به اصطلاح میگفت که مو در بدن ما راست میشه که چقدر با کدام جرأت هم تو صحبت ها را که وزرای خارجی کشورهای بیرونی که در افغانستان میامدن میکرد. حال خوشبختانه هر لحظه به هر دروازه ای که رفتن بسیاری ژورنالیست ها ناممکن است، حتی میرن و افتخار افغانستان هستن و به نام افغانستان صدا بلند میکنن، به نام زن افغانستان، به نام مادر افغانستان، به نام خواهر افغانستان و بالاخره به نام مردم افغانستان. نظیر جان از شما میشنویم از کاروبار یک مقدار برای ما از تازه ترین گپا بگوییم که چی گپا است؟ والله استاد محترم گپا بسیار گپا است. اول خود ما گفتم برتان که عذر میخواییم که در یک وقت غیر رسمی به پنتاگون هستم. بیاییم که از سر اوضاع فعلی وطن شروع کنیم. بیشتر شما خیلی تبصرهای خوب داشتین و با مهمانتان یک مقدار صحبتها را مشونیدم. اوضاع وطن بدتر شده میره، به قول معروف میگن هر کس روز بی میطلبت از ایام، مشکل آن است که هر روز بدتر میبینم. اسب تازی شده مجروح به زیر پالان، توق زرین همه در گردن خر میبینم. با معذرت استاد معظم اشکری سر صدای مرا میشنوه، مقامات پنتاگون امیال ذره به ذره ترجمه میشه و اینا پی میبرن که من در مورد چی گپ میزنم. اتفاقا ای آواره ها، ای دربدر ها که به اصطلاح طالبان منازل از اینا را سنگر و صخره برای خود درست کردن و به روهای سرک و و جوی و کوچه و پس کوچه بسیار در یک حالت فلاکت بار هستند. اول یک دعای خیر میکنم که وطن از حالت رهایی پیدا کنه و تمام شهدای گلگون کفن، مخصوصا عسکرا و سربازای نازنین ما که به هیچ کشته میشن. خیلی دلم درد داره استاد، همینطور که شما پیشتر با احساس گپ زدید، از امو خاطر است که دمیشه و روز یک روز به خانه نمیشینم، یا به قصر سفید، یا به پنتاگون، یا به وزارت خارجه، چون امی امکانات را که من میگم دارم، دمی شو روز وقت عدالت خواهی است، وقت است که من باید امو تعهد را که با وجدان خود دارم، امو تعهد، امو اساسات ژورنالیسم مد نظر گرفته، میایم به این مقامات صدا بلند میکنم. و خوشبختانه امروز صبح به کاخ سفید بودم، از مهاجرین که تازه به جا شدن سوال کردم، سوالات متعدد مطرح شد. جنساکی سخنگوی قصر سفیدم از ادامه تعهدات امریکا خبر داد و سوالات مطرح شد که چرا طالبا پیشروی میکنن، چرا به اصطلاح نزدیک کابل شدن و ولایات افغانستان یکی پی دیگه سقوط میکنه. فقط جواب از اینا هم جوابای فرمولتی است که در زمان رئیس جمهور پیشین این پیمان امضا شد، تصمیم گرفته شد، در زمان دونالد ترامپ رئیس جمهور از بعد و آقای بایدن هم با مؤسس که 20 سال حضورشان در افغانستان بوده، دیگه نسل نو نمیخواد که قربانی کنه، دولت افغانستان خودشان باید ملت سازی را یاد بگیرن. امیگه پای خب دل زبان به اصطلاح رسمی و نظر به مو اساسات عرف دیپلماتیک صحبت های خود کردن که هم خبرای خوش است. مثلا از ادامه عملات یا عملیات نظامی هوایی سخن گفت که عملات طالبان شدت گرفته، اینا حاضر هستن که دوش آدوش نیروهای امنیتی افغانستان و عملات هواییشان ادامه بده. خب از یک طرف خوب است که علای دشمن می جنگن، از یک طرف خود می جنگ یک کلمه نامنحوس است که آدم نفرت داره ازش. و به مو ترتیب از توانمندی نیروی پلیس و اردوی ملی افغانستان سخن گفت خانم ساکی که اونا توانایی دارن، می تانن که بجنگن. خب البته گزارشات به صورت دقیق که کدام حرف تا بالا نشه استاد معظم، چون در ترجمانی و در صحبتهای عالی مقام های کمک امانتداری باید باشه که دقیق حرفایشان ترجمه شود که امشب بخیر به وقت شرق امریکا
چهار پنج ساعت بعد گزارش کاخ سفیدم خدمت تقدیم میکنم. از اونجا آمدم به اینجا، حتما میگن که اینجا کجاست، خودم اینجا و دلم ده اونجا. آمدم به پنتاگون و تقریبا تمام سوالات پیرامون اوضاع افغانستان چرخید. خوشبختانه چانس گرفتم، شش هفت سوال از ضربه مطرح کردم. اولی که پرسیدم که چرا طالبا پیشروی میکنن با توجه به اینکه و اساس گپای آقای بایدن که گفت 300 هزار نیروی پلیس اردوی افغانستان که به اصطلاح مجهز هستند با تجهیزات نظامی که اینا برشان ارسال میکنه و همیشان پروفشنال یا مسلکی هستند، 73 هزار طالبه که به اصطلاح مسلکی اونا آموزش هم ندیدن، نمیتونه که نیروهای امنیتی پلیس و اردوی افغانستان اونا را مهار کنه. سوال اول من می بود و همچنان از نگرانی مردم افغانستان گفتم که نمیتونم حالت اونا رو بیان کنم. گلوی ما بغض گرفت با توجه به اینکه شما خوب میفهمین استاد معظم که ژورنالیست احساس شخصی خود باید داخل نکنه، اما بر من بسیار سخت است که از یک طرف افغان هستم، از یک طرف زن هستم، از یک طرف رنج و عذاب دیدم، از یک طرف ژورنالیست هستم یا ژورنالیست. صدایم گرفته، دلم بسیار گرفته استاد. سوالا را پشت سر هم مطرح کردم، اونا جوابای خود دادن و گفتن که سوالات که مربوط استخبارات این طرف اون طرف میشه باید مطرح نشه و فرضیه ها را بانین. جواب از اینا فقط اونم یک جواب کلیشه ایست که به اساس تصمیم رئیس جمهور ما برآمدیم در آخر این ماه، یعنی 31 ماه آگوست تمام نیروهای ما 95% نیروها تکمیل شده و ما آماده هستیم که تا ورای 2022 کمک‌های خود، کمک‌های بشری، کمک‌های نظامی، تجهیزات نظامی، ترنینگ اینا را در کشور دیگه و دوش داریم و ما یقین داریم که پلیس افغانستان خیلی با نیروز، خیلی با ظرفیت است. باز پرسان کردم که چرا طالب مار کردن نمیتونه، باز یک جواب ارائه کردن دور شو پخش میکنم. سوال دیگه مطرح کردم که امروز طالبا به کشور ترکیه اخطار داد که اگر ترکیه مسئولیت یا امنیت میدان هوایی آمده کرزه بگیره ما علیشان می جنگیم و فتوای جهاد دادن. با توجه به این که ترکیه خودش یک کشور اسلامی است، نمی فهم که نقطه نظر طالبا چی است. و به مو ترتیب از رهای زندانیان سوال کردم، خبرنگار دیگه سوال کرد که زندانی های طالب که رها شد آیا مؤثر بود. فورا ما دگپشان در آمدم که نه مؤثر نبود، چون من می فهمم 5000 رهایی زندانیان که برای آقای غنی خط قرمز یا سرخ بود، اما بنابر اشاره از اینا یا بنابر پیمانی که در دوحه امضا شد او زندانی ها رها شدن. باز از سخنگو مطرح کردم که باز طالبا خواهش دارن که 5000 زندانی دیگه شان رها شود، آیا بازی امکان داره و آیا در موافقت نامه یا توافق نامه که در دوحه قطر بین آقای خلیلزاد که نماینده صلح شماست، نماینده وزارت خارجه در امور صلح افغانستان با طالبان امضا شد که حتی دولت مردای افغانستان و مردم عادی افغانستان میگه که ما محتویات امو توافق نامه را نخواندیم، اول میخواندیم باز امضا میکردیم، آیا این 5000 دیگه را کال طالبان باز یا بیشتر یا کمتر از 5000؟ 7000 بله، 7000 بله. بسیار تشکر استاد. آیا اینا که رها میشه، آیا این در توافق نامه شما ایران طفره رفت یا طرفه رفت به اصطلاح؟ تر جوابا سوالا بسیار سوالای کلیدی و سیخکی به اصطلاح عوام بود، اما جوابا سطحی تر میشدن. فقط تعودشان اگر دمو شالوده گپایشان بر شما بگویم که گفتن تا 2022 اجالتن که شاید بعد از اون بدامه پیدا کنه، کمک های نظامی، کمک های بشری از لحاظ تجهیزات، عملات هوایی ادامه پیدا میکنه، مسائل دیگهش میمونه. بعد دولت افغانستان که آقای غنی سرقمندان اعلی قوای مسلح است، خودشان یعنی میدانن دولتشان اینا، اما ما کمک های خود از ابعاد مختلف به مردم افغانستان و به دولت افغانستان ادامه میدیم که فقط یک ساعت پیش یا 40 دقیقه پیش کنفرانس خبری تمام شد و ما هم یک ذره هم امیدوار شدیم، هم ناامید از اینکه و از وطن روز بدتر شده میره. به قول معروف اجازه بدین که یک شعر بگویم که دلم یک داره خالی شوه. استاد میگه ما را برای غیر چه ارزان فروختن، مثل متای خیش به بازار فروختن، اخوان دست فروش به بازار اجنبی، طالب دست فروش به بازار اجنبی، ما را به شادیانه دزدان فروختن، آتش زدن به رونق کاشانه های ما را میان آتش سوزان فروختن، از بحر نان خی شریفان نابکار ما را به صد فسانه بدون. بسیار تشکر
مدیر جان بسیار زیاد است و امروز از مصافحات مجازی یک چیز شنیدم که آقای صالح یک شو آمد کرده که گفتم این آوارهایی که از خانه هایشان بجا شده به مساجد و اماکن مقدسه که خانه خداوند است اجازه بده که اونا برن پناه ببرن، اینی یکم که خبر امیدوار کننده بود. اما من این فام الغیب عند الله میخوایم از شما بشنوم سوال دیگه اگه دارید ما در خدمت هستم. بسیار تشکر میکنم نذیر جان، واقعا حرف شما مرا به قول معروف انداخت که دستم نمیرسد به گریبان آرزو، دستم نمیرسد به گریبان آرزو، زاغان خورند میوه شاخه بلند را. بنابراین ما به تایید از حرفای شما همیشه همیشه در هر برنامه بیننده بسیار عزیز و گرامی ما که ما صحبت داشتیم در غیاب خانم نذیر کریمی گفتیم، چون یک وقت ما در رادیوی افغانستان، رادیو تلویزیون افغانستان کار و مسئولیت و اینی گپا داشتم، ما بر شما بگویم که روز شد که در کابل 1500 راکت آمد در شهر کابل، 1500 راکت. بیننده ما، بیننده عزیز گرامی ما، ای بدبختی سر ملت افغانستان، ما برای شما بگویم که آمده در جهان کس ندیده این رقم جنگ. در او وقت نذیر جان کریمی گزارشگر اطلاعات تلویزیون بود. شما باور بکنین تا که موتر ما که کمره رسید، تا موتر ما که کمره رسید که طفلی را که از ما بین اما تو به اصطلاح دو شب شده بود، اونجا ما دیدم همت نذیر جان کریمی را که در زیر باران راکتی که گفتم در یک روز 1500 راکت آمد و این گزارش خوده، اون روزم خون، اون روزم درد، اون روزم زجه، اون روزم ناله بسته کرد، پس آمد خودش شش ایدت کرد، مونتاژ کرد. آقای زیرک یادش بخیر سلام مرا قبول بکنم، یا دلندر هستن آقای جوبین، اینا همه گی ده بار برای نذیر جان آفرین گفتن که تو با کدام همت، با کدام جرأت رفتی. و امروز اونم جرأت در این اینجا هم ما در وجودش میبینم، در کارش میبینم، با این که ما مردم افغانستان متاسفانه دیگه یکمان در شکوه از خودم کنیم دیگه، از خود باید یک مقدار شکوه کنیم. وقتی ببینیم که کسی با جرأت و با سرعت در جای میخواید برسه، ده سنگ پیشونش میدازه، ده نام برش عنوان میکنیم، نمیمانیمش که او بدرخشه و بالا بره. بناهن ما نذیر جان از شما سپاس میکنم که فرصت مناسب از جریان کاریتان، امیدوار هستم که گزارش مکملتان از طریق تلویزیون بهار همونطوره که همیشه شما لطف دارین و مهربانی و همکاری دارین، برنامه های بعدیتان انشالله همه ما تعقیب میکنیم، همیشه سربلند باشین، پیروز باشین و موفقیتتان میخواهیم. گاه و ناگاهی که در برنامه ساعت با امان اشکریز هر چهارشنبه است، شما رو یکان بار ما از قضایای تازه و جدید زحمت میتیم که 5 دقیقه 10 دقیقه در برنامه ها با ما هم بیاییم. برای که شما خودتان برنامه خاص گزارشی یا نیوز خود دارین در تلویزیون بهار، با ما هم گاه از نزدیک باشین که بتانیم یک مقدار مستر خدمت شویم. پیام آخرتان امروز میخواهیم بشنویم نذیر جان. و در خدمت هستم. به قول معروف از دوست یک اشاره از ما به سردویدن، مخصوصا شمایی که حالا چون وقت کم است که ما در مورد خوبی هایتان، در مورد ای که چقدر نقش داشتین در اصطلاح پرورش استعداد ما، آغازین روزهای کاری خودم به شعبه اطلاعات و کمک یاری خداوند و شما شروع کرده بودم، در خدمت هستم از دوست یک اشاره و از ما به سردویدن. یک مسئله دیگر میخواستم آقای اشکریز از طریق امی کمره یا از طریق برنامه زیبای شما خدمت او عزیزایی که از سر تا سر دنیا با ما تماس میگیرن و یقینا چشم امیدشان هم است، ما با امید و یاری خداوند توانه که دارم، امکاناتی که دارم در حد یک پرسنده، نه در حد یک مجری یا رئیس اجرایی که من برایشان شوخی میکنم استاد که من دکتر عبدالله نیستم رئیس اجرایی، اما توانایی ازیر دارم که با صدای بلند رسا سوال بدون کمی و کاستی، بدون ترس و هراس، آزادانه از مقامات اینجا و کاخ سفید و وزارت خارجه مطرح میکنم. در این شب و روز مسئله مترجمین است، مسئله و دوستایی که با امریکایی ها کار کردن، ایالات متحده امریکا که 3 مرجع مهمش کنگره، وزارت خارجه، کاخ سفید تصمیم گرفتن که وید از جوانای ما که با اینا به حیث مترجم یا ترجمان کار کردن یا در عرصه‌های دیگه به نام یا زیر نام
کیس اسایوی به ایالات متحده میاین و این برنامه سال 2009 شروع شد که جوان ها آمده میره و فعلا هم 2500 نفری که آمدن و در حالت آمدن است ویزی از اونا تمام شده بود و یک پایگاه نظامی پورت مایر در ایالت ویرجینیا جا به جا شدن. وقتی که طی مراحل معاینات ایشان خلاص شد باز هر جایی که خواستن زندگی میکنن، اما یک تعداد دیگه اونا که به این برنامه الیجبل یا مستحق نیستن یا مواسناد دست داشتهشان سر نمیخوره یا امو سوپروایزرای عزیزشان مکتوب شناسایی یا ریکمندیشن لتر از اینا را آمده نمیسازد، بنابر ملحوظات است. چرا اینا میگن ما کسر تضمین نمیکنیم که به امنیت داخلی کشور ما صدمه برسانه. اونایی که در این کتگوری اسایوی نمیایه اینا را هفته گذاشته استاد اشریز عزیز من با وزیر خارجه رو در رو سوال جواب داشتم که اینا چی کار میشن، اینا برنامه نویره روی دست گرفتن، یک تعداد ویزه دیگر هم شامل ساختن، یعنی تعداد ویزه ها را بلند بردن. اینا گفتن که برنامه پی تو یا اولویت درجه دو یا پرایوریتی نمبر تو را برای اینایی که از اولست میمانن یا مستحق نیستن یا اسنادشان کافی نیست، اما اینا از طریق کشور سوم از افغانستان یا به پاکستان یا به ترکیه، ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان، هر جایی که دفتر پناهندگی سازمان ملل است اونجا برن، به استثنای کشور ایران، از اونجا با سازمان ملل اسنادشان را تسلیم کنن، باز اینا میتونن که به ایالات متحده بیاید. دوستای ما سوالات متعدد میکنن که تحت کدام شرایط. این فقط دو برنامه فعلا امریکا دارد و کتگوری یا گروه دیگه که تبر من خودم اینجا امروز هم سوال کردم که تمام مردم از لحاظ روانی بسیار ناراحت هستند، جنگ روانی در افغانستان است، کسایی که با اینا کار کردن خامدن، متباقی بقیه مردم افغانستان 30 میلیون نفوس یا 30 چند میلیون دیگه چی کار میشن؟ اینا همیشان تحت فشار طالب است، طالب های قدر درایت ندارن که تفکیک کنن که کی با امریکایی کار کرد، کی دکتر است، کی انجینیر است، بخصوص در مورد زنها، زنهای خبرنگار. حتی رسانه ها که رئیس یک تلویزیون مثلا آل شماست، این آقای جبارخیل هم و پرسونلتان زن هاست، خود طالب اول هم رئیس تلویزیون به اصطلاح هدف میگیره که این مرد چرا زمینه را برای خانم ها که باید در خانه باشن. این من سوال کردم که اگر شو هم برنامه سابقه که در زمان جنگ سرد با اتحاد شوروی داشتن برنامه از اینا باز بود، هر کس میتونست تا خودشان دعوت میکردن که بیاین امریکا. وقتی که حریفشان شکست خورد اتحاد شوروی، من با معذرت که از میگه پیشت بیشینم ریشت بکنم، از خود مقر پنتاگون به اصطلاح غیبت از اینا رو میکنم، او وقت برنامه خود بسته کردن. حالا اگر امکانات شوه که همین مردم کسایی که میخواین که کشور رها کنن دیگه به اصطلاح کارت و استخوان رسیده، ایره دیگه هنوز سرش کار نکردن، اما در کل هر کسی که خطر داره از جانب طالبا و دفتر یونیتیار بره، یونیسیار با سفارت اینا تماس بگیره که اینی بله با توجه به ای که با شما ترجمانی نکده در مؤسساتی که مربوط امریکایی بوده، مربوط کشور امریکا کار نکده، اما خطرات دیگه است، دفتر یونیسیار استثنا و کسای از اونا رو قبول میکنه. و پی تو برای مردم است که به دفاتر که دفاتر افغانی است، اما از طرف از اینا یعنی امریکا تمویل اقتصادی میشه، اونا تمام کارمنداش میتونن، مجبور نیستن که راستن با اینا کار کنن. رسانه های امریکایی که مثلا تلویزیون هایشان اینجاست، خبرنگارایشان به افغانستان است، اونا میتونن که در پی تو بیاید. منطقه فقط این کیس سایوی تفاوتش همیست که به کشور سوم بره. و سوالات دیگه را مطرح کردیم که رفتن به کشور سوم بسیار مشکل است، ویزه سخت است، تمام مردم کولبار سفر در پشتشان است که ترک وطن کنند. باز وزیر خارجه گفت که مشکل است که ما در سطح دنیا داریم، خیشش کمکش کنه، قومش کمکش کنه، متاسفانه یست. یعنی تا چهارشنبه گذشته کدام بدیل دیگه در این رابطه نداشتن که اینا بتانن کمک کنن. اما خبرنگارای شخص من که کار ده خبرنگار میکنم، برابر خودم سوالا میکنم، پشت شرحا نمیکنم، اگر بتانیم که یک رای حل پیدا شود، استاد گرامی از طریق برنامه شما میره، حتما دوستان میشنون که بسیار سوال تکراری هم نکنن. هر زمانی که مگه پنو داشتم میایم راسن گفته شما نقطه سرخط یا بنابراین
گفته شما که میشم بگاه اما وقتی که من چیز نداشته باشم مجبور یا شعر وطنم میگم یا در مورد وطندارم گپ میزنم یا شوخی میکنم یا یک دقیقه خنده را بلا بایشان میارم و میگن که سر اصل گپ برو بنابراین یگان دفعه نمی باشه و من کسی نیستم که تصمیم بگیرم قانوندان یا قانونگذار نیستم که قانون وضع کنم اینمی را دوستای ما با بزرگواری از محبت همیشان تشکر سرمه حساب کنین در عد یک پرسنده من نوکر شماستم من خدمتگار شماستم اما نظر به صلاحیتم که در عد یک خبرنگار استم که تای نینجا می آیم و امیال ساعت 5:11 به وقت شرق امریکاست امیقا پیش از اینا روی دارم که از خاطر من منتظر هستن دفتر کنترل خدا خدا داره که زود کار ازی تمام شود این خارج از وقت رسمی است بسیار تشکر ندیره جان کریمی از لطف و مهربانی و مرحمتتان مردم انتظار داره از شما مردم شما را احترام داره مردم شما را دوست داره شرط نیست که همه کس آدم بسیار دوست داشته باشه و بسیار تایید بکنه با او سبب شما همیشه سربلند پیش برین انشالله که موفقیت نصیبتان است همیشه باز عرض میکنم تلویزیون بهار شما خودتان برنامه ویژه دارین صاحب برنامه هستین و کارتان علیده ولی گاهی که حوادث جدید و اخبار تازه میایه برنامه ساعت با امان اشکریز شما را زحمت میتی و آقای جبار خیلی میگیم که کمک کنن و ما را با هم وصل بکنن ما در اخیر میخواییم برای بیرندای خود بگوییم بیرندای عزیز در بازی بزکشی یک اسب به نام اسب قرن میگن این اسب قرن دیگه بسیار قیمت بهاست این میال هم در بین بزکش ها تا به 2,50,000 دلار اسب قرن پیدا کرده نمیتونن این اسب قرن دیگه یک قیامت میکنه که چطور در بین تمام میمی اسب ها و بزکش ها میدرایه و اون مبازه گرفته به دایره علال میرسانه ما همیشه گفتیم که نظیر ایران کریمی مثل یک اسب قرن بزکشی کشورمان میگه در بین 20-30-40 جورنالیست میدراده و هدف خودم میکشه سوال خودم مطرح میکنه و ما باز میخواییم بگوییم که نام اسب نمون عزیز استاد خواهش میکنم اسب خوب بهترین حیوان جهان اینا میگه انسان ایام چه خوش رام امین است هر پخته که بینی به جهان خام امین است بسیار تشکر من گفتم بس... با یک شعر آقای ظفر که یکی از دوستا به کرات مرات امروز گفت نتونستم اجازه است استاد من شعر کابل جان به خوانش بگیرم دکلماتور خونیستم اینا میگن سیر قیدگه وقت داری اگه شما وقت داشته باشید هزار بار یک مشکلی نداره بفرمایید میگه ای وطن دا آخترین دوزق دنیا شده ای بر سر ملت خود خط چلیپا شده ای تیغ فرزند خودت سینه پاکی تو داری زیر پای قدم خیش تای پا شده ای هر طرف می نگرم نقش و نگار نسب است و تماشای خودت غرق تماشا شده ای دامن پاک تو آلوده به تریاک شده همه مجنون تو گشتن که لیلا شده ای پاره شد صفحه تاریخ تو از دست رقیب تن ویران تر از پیکری بودا شده ای بعد از این طاقت فریاد ندارد دل من با خبر باش که بازیچه دنیا شده ای دیده ای از خود و بیگانه قدمگاه تو شد با همه بی کسیت محرم دلها شده ای قصه عشق تو گرم است بر شهر و دیار ای وطن با تو چه کردن که رسوا شده ای سالها دست نوازش به سرت کس نکشید چقدر پیش خودت بی کس و تنها شده تو مپندار که رفتیم و فراموش شد و فدای سرت ای خواب که بیموش از پیشتان رفت بسیار تشکر بسیار لطف کردین با امید صحت و سلامت و موفقیتتان شما زنده باشین سلامت باشین خدا حافظتان با امید باز آمدنتان در این برنامه و در برنامه های خودتان خدا بهار همیشه با بهار هستین تشکر از شما نظیر جان کریمی بسیار لطف کردین این های بسیار عزیز گرامی از تک تکتان تشکر میکنم که برنامه را میشنوین
هیچ کدام ما نمیتونیم در برابر وطن خود، در برابر مادر خود، در برابر اولاد خود، در برابر دختر خود، در برابر پسر خود بی تفاوت بمانیم. هیچ کدام ما، هر کس به هر طریقی که میتونه، چه که آواز خود بلند میکنه، چه که مینویسه، چه که میگویه، چه که خدمت میکنه، چه که کمک میکنه، هر آنچه است به خاطر وطن افغانستان همیشه سر بلند میخواهیم و انشالله که این روزهای دشوار نگذره و خداوند آفتاب بلند صلح را در وطن با برکت بزرگی درگاه خود بلند بکنه تا در وطن یک روز بریم و یک گزارش بسیار بی جنگ و بی دغدغه را براتون بیاریم، بگوییم که این آلینه خدمتتون را تقدیم میکنیم. بیننده های بسیار عزیز و گرامی، امروز در تلفن ما پشت پشت به حد لطف کردن که زیاد زیاد میربانی کردن و انشالله که این برنامه را همونطوره که دوستای ما میگن که امشب هم شاید ساعتای 2:30 به وقت ویرجینیا میشه و ساعت 6:30 به وقت کالیفرنیا میشه و فردا هم تکرارش به دست نشر سپرده میشه. از همتون تشکر میکنم، از غالب جان اشکریز تشکر میکنم که در بخش تکنیک ما رو یاری رساندن، از آقای جبارخیر عزیز و گرامی یک دنیا ممنون. با امید صحت و سلامتتان تا چهارشنبه بعدی همتون به خداوند کریم و رحیم میسپارم. چهارشنبه دیگه برنامه ویژه 28 اسد روز استرداد استقلال وطن است که دوجا بنابر تقاضای مکرر شما بیننده های عزیز، ما داستان مرد و نامرده که از نوشته های جنت مکان دکتر اکرم عثمان است، او رو ما براتون قرائت خود کردم که به همت آقای احمد شای راستا او ثبت شده بود. انشالله که داستان مرد و نامرده با چهارشنبه دیگه ساعت 4 بگه خدمت شما تقدیم میکنم و از خداوند آرزو میکنم که همتان با صحت و سلامت باشین. خدا یارتان. ندارم اختیار گریه امشب، بدر میگویم ای دیوار بشنم. برنامه ساعت با استاد امان اشکریز، با امید دیدارتان جان ما جان باشه و دلکای ما بیغم.